سلام به شما مدیرای هوشمند، مدیرای استراتژیک و رهبران موفق. خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیزر یوتیوب. امروز میخوام درباره یه تناقض بزرگ تو دنیای کسب و کار که حالا میشه گفت دنیای کار حرف بزنم. ما هرگز این همه ابزار برای بهره وری نداشتیم. ابزاری مثل هوش مصنوعی که کارهای روتین ما رو انجام میدن. اما در این حال فرسودگی شغلی هیچ وقت اینقدر شایع و فراگیر نبوده. سوال اینجاست چرا با وجود AI که میدونید قرار بود کارهای ما رو خیلی راحت تر بکنه، نسل جوان همون استعدادهای کلیدی یه سازمان الان احساس خستگی و بی‌انگیزگی بیشتری دارن و چرا صرفاً حقوق و مزایای بالا دیگه برای نگه داشتن این استعدادها کافی نیست؟ اگه توی سال 2026 میخواد نیروی انسانی باهوش و با انگیزه داشته باشید، باید متوجه بشید که مبارزه اصلی شما دیگه سر رقابت حقوق و مزایا به هیچ عنوان نیست، بلکه سر رقابت توی فرهنگ سازمانی سالمه. ما باید فرهنگ کار رو بیایم از نو طراحی بکنیم. من امروز توی این ویدیو یا همین پادکست عمیقی که میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم، میخوام تحلیل بکنیم که چرا نسل جدید دوچار فرسودگی میشه و ما چطور میتونیم با راهکارهای مدیریتی و فرهنگی که هوشمندانه میسازیم نه تنها استعدادهای سازمانمون رو حفظ بکنیم، بلکه بهره‌وری پایدار رو بیایم جایگزین فرسودگی بکنیم. اگه مایلید و آمادگیشو دارید بریم و تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. باید بپذیریم که فرسودگی شغلی فقط یه مشکل فردی نیست، بلکه یه مشکل سیستمیه که توسط چند تا عامل بسیار بسیار وحشتناک داره تشدید میشه. یکی از مهمترین عوامل محو شدن مرزهای کار و زندگیه. ببینید تو دوران دورکاری و با وجود ابزارهای مختلفی مثل واتساپ، ایمیل، ایمو یا خیلی چیزا، مرز بین زمان کار و زندگی شخص دیگه کاملا محو شده. وقتی کارمند مجبوره که 24 ساعته تو دسترس باشه، مغز دیگه فرصت استراحت و ریکاوری به هیچ عنوان پیدا نمیکنه. این حالت، یعنی همون حالت همیشه فعال بودن، یکی از دلایل اصلی این مسئله است. و بحث دوم بحث فقدان هدفمندیه. ببینید من توی چند تا ویدیویی که قبلتر ارائه دادم در مورد OKR بود، صحبت کردیم که نسل جدید به دنبال هدفمندیه. وقتی هوش مصنوعی کارهای روتین و تحلیلی رو میاد انجام میده، اگه کارمندا احساس بکنن که تنها وظیفهشون تمیز کردن همون خروجی AI هست، واقعا احساس بی‌ارزشی میکنن. این احساس بی‌ارزشی یا عدم مشارکت توی اهداف بزرگتر انگیزه و اون علاقه رو از بین میبره. و بحث بعدی بحث فشار بهره‌وری AI. ببینید با ورود AI ناخودآگاه مدیران انتظار دارن که کارمندا بیشتر و سریعتر کار بکنن. این فشار مداومه برای تولید خروجی بیشتر یا همون نیروی انسانیه، به جای اینکه بهره‌وری رو بالا ببره، استرس رو داره اضافه میکنه، استرس رو افزایش میده، در نهایت منجر به فرسودگی میشه. برای مقابله با این بحران و حفظ استعدادهای جوان، ما باید مدل رهبری و فرهنگ سازمان رو بیایم روی 3 تا ستون اصلی استوارش بکنیم. یه دونه رهبری همدلانه میخوایم، نه کسی که فقط نظارت میکنه. ببینید مدیران دیگه نباید نقش ناظر یا اون آقا پلیس رو بازی بکنن. توی عصر دورکاری مدیر باید نقش یه مربی یا همون کوچ رو داشته باشه، یعنی به جای اندازه‌گیری ساعت کار یا حضور فیزیکی روی نتایج کلیدی بیاد تمرکز بکنه. شما باید به کارمند اعتماد بکنی
فضا رو برای اشتباه کردن و رشدش فراهم بکنی. همدلی و اعتماد میتونه بزرگترین پاداش غیر مالی باشه برای نسل جدید. مورد بعدی حق قطع ارتباطه. ببینید این یک سیاست اجباریه. سازمان باید به طور رسمی اعلام بکنه که کارمند حق داره بعد از ساعت کاری یا توی تعطیلات ایمیلاشو ببینه، نبینه، پیاما رو نبینه، پیام‌های کاری رو چک نکنه. این یعنی مدیران هم نباید توی ساعت غیر کاری کار فوری برای تیم بفرسته. ببینید این مرزگذاری سریع استرس رو پایین میاره و فرسودگی رو به شکل خیلی زیادی کم میکنه. پس یادتون باشه هیچ اجباری نباید وجود داشته باشه که کارمند شما بعد از ساعت اداری به ایمیل ها جواب بده، پیام‌های واتساپ رو چک بکنه، به این جواب بده یا به اون. بحث بعدی سرمایه‌گذاری روی مهارت‌های انسانیه. ببینید تو دوره AI همونطور که قبلا هم توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم، ارزش ما توی مهارت‌های انسانی میشه خلاقیت، میشه حل مسئله، میشه هوش هیجانی. بودجه‌های آموزشی رو به سمت تقویت این مهارت‌ها باید ببرید. این کار به کارمند این حس خیلی خوب، این حس قشنگ رو میده که آینده اون و مهارت‌های انسانیش برای سازمان مهمه و این میتونه قوی ترین عامل برای حفظ همین استعدادا باشه. مدیرای عزیز ببینید اگه میخواید تو سال 2026 استعدادهای کلیدی تو سازمانتون بمونن و براتون با انگیزه کار بکنن که باعث رشد سازمان بشه، باید فرسودگی شغلی رو به عنوان یه ریسک استراتژیک بیاد در نظر بگیرید. حفظ استعدادهای باهوش خیلی ارزونتر از اینه که شما بخوای استخدام بکنی و بعد آموزش مداوم بدی به اون کارمندای جدیدت. ببین پس شما اگر حفظ کردی سود کردی. فرهنگ سازمانی شما باید حامی اعتماد، هدفمندی و مرزهای سالمی باشه که شما دارید تشکیل میدید. به عنوان یک راهکار ازتون خواهش میکنم در پایان این ویدیو که چیز دیگه هم ازش نمونده، ازتون میخوام همین امروز با تیم منابع انسانی خودتون یه جلسه بذارید، ازشون بپرسید، بگید سیاست رسمی سازمان در مورد پیام دادن، ایمیل زدن یا واتساپ دادن یا مثلا پیام تلگرام میدی به کارمند زمانی که تو ساعت غیر اداری چیه؟ این سیاست ها رو در بیارید. اگر سیاست مشخصی ندارین، اون رو به عنوان یه اولویت فوری برای سال 2026 خودتون برید تدوین بکنید. چون اگر شما این کار رو انجام دادید میتونید موفق باشید و میتونید این سازمان حرفه‌ای و سازمان خودتون رو به یک سازمان کاملا فرهنگی با اعتماد، یه سازمانی که کاملا هدفمنده و مرزهای سالم داره تبدیل میکنید. امیدوارم که این توضیحات براتون کاربردی باشه. ممنونم که این وقت ارزشمند رو صرف بهبود فرهنگ سازمان و سلامت تیمتون کردید. امیدوارم که رهبری همدلانه و حرفه‌ای داشته باشید. خدایا رو نگهدارتون.